ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پاسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان عزیز، در خاطر دارم که در گفتار پیشین ما خواندن داستان سهراب را آغاز کردیم. داستانی که به قول خلاق شاهنامه یکی داستانی است پر آب چشم، دل نازک از رستم آید به خشم. در این داستان ابوالقاسم فردوسی گفتار یک دهقان را می آورد که رستم بامداد ساز نخچیر کرد، و رخش پای نهاد و عازم مرز توران شد. چون نزدیک توران رسید، بیابانی دید پر از گور. رخش را رها کرد، یکی نرگوری بزد، بریان کرد، بخورد و بخفت و از روزگار برآسود. رخش در مرغزار می چرید. در این هنگام 7-8 تنی از سواران ترکان به بند کردن رخش پرداختند، اما رخش 2 کس را با لگد زد و کشت. یکی را با دندان سر از تن جدا کرد، اما چند تنی باقی مانده رخش را بند کرده بردند. چون رستم از خواب بیدار شد، رخش را نیافت. غمین شد و سوی سمنگان شتافت. چون شاه سمنگان از آمدن رستم و ناپدید شدن رخش او آگاه شد، رستم را پذیرفت، بزم آراست و با باده و رود و ساز او را آرام ساخت و او مستان به خواب رفت. چون پاسی از شب گذشت، یکی بنده در دست شمع معنبر و از پس او یکی ماهروی و بالین رستم مست آمدند. رستم از آن خورشید تابان سؤال کرد که کیستی؟ پاسخ داد که تهمینه‌ام دختر شاه سمنگانم و از شاهان مرا جفتی نیست. داستانهای تو را شنیده لب به دندان گزیدم و اینک خرد را از بحر هوا کشته و کنار تو آمدم که از تو کودکی در کنار داشته باشم که در مردی و زور همسان تو باشد. و همچنین تهمینه وعده کرد تا رخش را پیدا کند. سپس رستم از موبد پرهنر خواست تا تهمینه را برای او از پدرش خواستگاری کند. شاه سمنگان از این سخن شاد شد و دختر خویش را به او داد. یک شب را رستم و تهمینه در کنار بخت بودند و صبح تهمینه در بازوی رستم یکی مهره دید. رستم آن مهره را به تهمینه داد و گفت که اگر دختر آید به گیسویش بدوز و اگر پسر آید به بازویش چون نشان پدر ببند. سپس رخش را آوردند. او بسا بر چشم و سر تهمینه بوسه زد
و سوار رخش و زابلستان راه گرفت. چون 9 ماه سپری شد، تهمینه پسر یافت و سهراب نامش نهاد. در 1 سالگی برش چون بر رستم شد. در 3 سالگی عزم میدان کرد و در 5 سالگی دل شیرمردان گرفت و در 10 سالگی هم بازوی او در روی زمین کسی نبود. باری سهراب از مادر پرسید که پدر او کیست و اگر از او این پرسش نهان ماند مادر را زنده نخواهد گذاشت. تهمینه گفت تو پوری گوی پیلتن رستمی، ز دستان سام او از نیرمی. و یکی نامه 3 یاقوت رخشان و 3 بدر زر که رستم از ایران فرستاده بود به سهراب داد و تأکید کرد که این راز را افراسیاب نباید داند، زیرا او دشمن رستم است. اما سهراب گفت که این راز را نهان داشتن نمیخواهم و دیگر اینکه لشکر بیکران از ترکان فراز می آورم و برانگیزم از گاه کاووس را، از ایران ببرم پی توس را. بر رستم دهم گنج و تخت و کلاه، نشانمش برگاه کاووس شاه. از ایران به توران شوم جنگجوی، ابا شاه روی اندر آرم بروی. بگیرم سری تخت افراسیاب، سری نیزه بگذارم از آفتاب. تو را بانوی شهر ایران کنم، به جنگ اندرون کار شیران کنم. چو رستم پدر باشد و من پسر، به گیتی نماند یکی تاجور. چو رستم پدر باشد و من پسر، به گیتی نماند یکی تاجور. اکنون دنباله داستان سهراب را بشنوید. گویندگان ساربان، بیرنگ کهدامنی، سحاب الدین، گلنسا زمانی، کمینه و شمس الدین. گزیدن سهراب اسب را. با مادر چنین گفت سهراب گرد، که اکنون ببینی زمن دست برد. یکی اسب باید مرا گام زن، سومی او ز فولاد خارا شکن. چو پیلان بزور و چو مرغان بپر، چو ماهی به دریا چو آهو ببر. که برگیرد این گرز و کوپال من، همین پهلوانی بر و یال من. پیاده نشاید شدن جنگجوی، چو با خصم رو اندر آرم بروی. چو بشنید مادر چنین از پسر، به خورشید تابان برآورد سر. به چوپان بفرمود تا هرچی بود، فسیله بیارد به کردار دود. که سهراب اسبی به چنگ آورد، که بر وی نشیند چو جنگ آورد. همه هرچی بودند اسپان غلط، که بودی به کوه و به صحرا یلت. به شهر آوریدند سهراب شیر، کمند گرفت و بیامد دلیر. هر اسبی که دیدی به نیروی یال، فگندی به گردنش خمی دوال. نهادی برو دست را آزمون، نهادی برو دست را آزمون. شکم بر زمین بر نهادی هیون. بزورش بسی اسب زیبا شکست،
نیامد شایسته اسب به دست، نبود هیچ اسب سزاوار اوی، ببود تنگ دل آن گوی نامجوی. سرانجام گردی از آن انجمن، بیامد به نزدیک آن پیلتن، که دارم یکی کره رخشش نژاد، به نیرو چو شیرو برفتن چو باد. یکی کره چون کوه وادی سپر، به صحرا بپوید چو مرغ به پر. به زور و برفتن به کردار هور، ندیده است کس همچنان تیز بور. ز زخم سمش گاو ماهی ستوه، بجستن چو برق و به هیکل چو کوه. به کوه بردونده بسان کلا، به دریا به کردار ماهی و ما. به صحرا رود همچو تیر از کمان، رسد چون شود از پی بدگمان. بشد شاد سهراب از گفت مرگ، بخندید و رخساره شاداب کرد. ببردند آن چرمه خوب رنگ، به نزدیک سهراب یل بدرنگ. بکردش به نیروی خود آزمون، قوی بود و شایسته آمد هیون. نوازید و مالید و زین برنهاد، برو برنشست آن یلی نیوزاد. در آمد بزین چون کوهی بی ستون، گرفتش یکی نیزه چون ستون. چونین گفت سهراب با آفرین، که چون اسپم آمد به دست این چونین. من اکنون بباید سواری کنم، به کاووس بر روز تاری کنم. بگفت این و آمد سوی خانه باز، همه جنگ ایرانیان کرد ساز. ز هر سو سپه شد برو انجمن، که هم با گهر بود و هم تیغ زن. به پیش نیا شد به خواهشگری، وزو خواست دستوری و یاوری. که خواهم شدن سوی ایران زمین، که بینم مران باب با آفرین. چو شاه سمنگان چونین دید باز، ببخشید او را ز هر گونه ساز. ز تاج و ز تخت و کلاه و کمر، ز اسپ و ز استر، ز زر و گهر. ز خفتان رومی و ساز نبر، شگفتید از آن کودکی شیرخوار. به داد و دهش دست را برگشاد،
شد به نزدیک افراسیاب، که افگن سهراب کشتی براب. یکی لشکری شد برو انجمن، همه سرفرازد چو سرو چمن. هنوز از دهن بوی شیر آیدش، همه رای شمشیر و تیر آیدش. زمین را به خنجر بشوید همی، کنون رزم کاووس جوید همی. سپاه انجمن شد برو بر بسی، نیاید همی یادش از هر کسی. سخن زین درازی چه باید کشید، هنر برتر از گوهر آمد پدید. چو افراسیاب این سخنها شنود، خوش آمد شو خندید و شادی نمود. ز لشکر گزید از دلاور سران، کسی کو گراید به گرز گران. سپهبد چو همان و چون بارمان، که در جنگ شیران نجستی زمان. 12,000 از دلیران گرد، گزیدش ز لشکر بدیشان سپرد. چنین گفت که این چاره اندر جهان، بسازید و دارید اندر نهان. پسر را نباید که داند پدر، ز پیوند جان و ز مهر و گهر. چو روی اندر آرند هر دو بروی، تهمتن بود بیگمان چاره جوی. مگر کان دلاور گو سال خورد، شود کشته بر دست این شیر مرد. چو بی رستم ایران به چنگ آوریم، جهان پیش کاووس تنگ آوریم. وزان پس بسازیم سهراب را، ببندیم یک شب بدو خواب را. وگر کشته گردد به دست پدر، از آن پس بسوزد دل نامور. برفتند بیدار دو پهلوان، به نزدیک سهراب روشن روان. به پیش اندرون هدیه شهریار، 10 اسپ و 10 استر به زین و به بار. ز پیروزه تخت و ز بیجاده تاج، سر تاج در پایه تخت عاج. یکی نامه با لابه و دلپسند، نبشته به نزدیک آن ارجمند. که گر تخت ایران به دست آوری، زمانه برآساید از داوری. از این مرز تا آن بسی راه نیست، سمنگان و توران و ایران یکیست. فرستمت چندان که باید سپاه، تو بر تخت بنشین و برنه کلاه. به توران چو هومان و چون بارمان، دلیر و سپهبد نبد بیگمان. فرستادم اینک به فرمان تو، که باشند یک چند مهمان تو. اگر جنگ جویی تو جنگ آورند، جهان بر بداندیش تنگ آورند. چنین نامه و خلعت شهریار، ببردند با اسپ و استر به بار. چو آمد به سهراب از ایشان خبر، پذیره شدن را ببستش کمر. بشد با نیا پیش هومان چو باد، سپه دید چندان دلش گشت شاد. چو هومان ورا دید با یال و کفت، فرو ماند یک بار از او در شگفت. بدو داد پس نامه شهریار، ابا هدیه و اسپ و استر به بار. همان نیز بیدار دو پهلوان، بگفتند پیغام شاه جهان. جهانجوی چون نامه او بخواند، از آن جایگه تیز لشکر براند. بزد کوس و سوی ره آورد روی، جهان شد پر از لشکر و های و هوی. کسی را نبد تا با او به جنگ، اگر شیر پیش آیدش یا نهنگ. سوی مرز ایران سپه را براند، همی سوخت ز آباد چیزی نماند.
رسیدن سهراب به دیژ سپید. دیژی بود کش خواندندی سپید، بدان دیژ بود ایرانیان را امید. نگهبان دیژ رزم دیده هجیر، که با زور و دل بود و با گرز و تیر. هنوز آن زمان گژده هم خورد بود، به خردی گراینده و گورد بود. یکی دخترش بود گرد و سوار، بداندیش و گردنکش و نامدار. چو سهراب نزدیک آن دیژ رسید، هجیری دلاور مرو را بدید. نشست از بری باد پای چو گرد، ز دیژ رفت پویان به دشتی نبرد. چو سهراب جنگاور او را بدید، برآشفت و شمشیری کین برکشید. ز لشکر برون تاخت برسان باد، چنین گفت کی داده جانت به باد. تو تنها به جنگ آمدی خیره خیر، کنون پای دار و اینان سخت گیر. چی مردی و نام و نژادی تو چیست، که زاینده را بر تو باید گریست. هجیرش چنین داد پاسخ که بس، به جنگت نباید مرا یار کس. هجیری دلیری سپه بود منم، هم اکنون سرت را ز تن برکنم. فرستم به نزدیک شاهی جهان، تنت را کند کرگس اندر نهان. بخندید سهراب کین گفتگوی، به گوش آمدش تیز بنهاد روی. سبک نیزه بر نیزه انداختند، که از یکدیگر باز نشناختند. چو آتش بیامد گوی پیل زور، چو کوه روان کرد از جا ستور. یکی نیزه زد بر میانش هجیر، نیامد سینان اندرو جایگیر. سینان باز پس کرد سهراب شیر، بونی نیزه زد بر میانش دلیر. ز زین برگرفتش به کردار باد، نیامد همی زو به دل درش یاد. بزد بر زمینش چو یک لخت کوه، به جان و دلش اندر آمد ستوه. ز اسپ اندر آمد نشست از برش، همی خواست از تن بریدن سرش. بپیچید و برگشت بر دستی راست، غمی شد ز سهراب و زینهار خواست. رها کرد زو چنگ و زینهار داد، چو خشنود شد پندی بسیار داد. ببستش به بند آنگهی جنگ جوی، به نزدیک هومان فرستاد اوی. بدیش در چو آگه شدند از هجیر، که او را گرفتند و بردند اسیر. خروش آمد و ناله مرد و زن، که گم شد هجیر اندر آن انجمن. رزم سهراب با گردآفرید. چو آگاه شد دختر گژدهم، که سالار آن انجمن گشت کم. غمین گشت و برزد خروشی به درد، برآورد از دل یکی باد سرد. زنی بود برسان گردی سوار، همیشه به جنگ اندرون نامدار. کجا نام او بود گردآفرید، که چون او به جنگ اندرون کس ندید. چنان ننگش آمد ز کار هجیر، که شد لاله برگش به کردار خیر. بپوشید درع سواران به جنگ، نبود اندر آن کار جای درنگ.
نهان کرد گیسو به زیر زره، بزد بر سر ترک رومی گره. فرود آمد از دژ به کردار شیر، کمر برمیان بادپایی به زیر. به پیش سپاه اندر آمد چو گرد، چو رعد خروشان یکی ویله کرد. که گردان کدامند و سالار کیست، ز رزماوران جنگ را یار کیست. که بر من یکی آزمون را به جنگ، بگردد به سان دلاور نهنگ. ز جنگاوران لشکر سرفراز، مرو را نیامد کسی پیش باز. چو سهراب شیراوژن او را بدید، بخندید و لب را به دندان گزید. چنین گفت کآمد دگر باره گور، به دام خداوند شمشیر و زور. بپوشید خفتان و بر سر نهاد، یکی ترک چینی به کردار باد. بیامد دمان پیش گردآفرید، چو دخت کمند افکن او را بدید. کمان را به زه کرد و بگشاد بر، نبد مرغ را پیش تیرش گذر. به سهراب بر تیر باران گرفت، چپ و راست جنگ سواران گرفت. نگه کرد سهراب و آمدش ننگ، برآشفت و تیز اندر آمد به جنگ. سپر بر سر آورد و بنهاد روی، به نزدیک آن دختر جنگجوی. هماورد را دید گردآفرید، که برسان آتش همی بردمید. کمان را به زه بر به بازو فکند، سمندش برآمد بر ابر بلند. سر نیزه را سوی سهراب کرد، عنان و سنان را پر از تاب کرد. برآشفت سهراب و شد چون پلنگ، چو بدخواه او چاره جو شد به جنگ. عنان برگرایید و برداشت اسب، بیامد به کردار آذرگشسب. به دست اندرون نیزه جانستان، پس پشت خود کردش آنگه سنان. بزد بر کمربند گردآفرید، زره بر تنش یک به یک بردرید. ز زین برگرفتش به کردار گوی، که چوگان ز باد اندر آید بروی. چو بر زین بپیچید گردآفرید، یکی تیغ تیز از میان برکشید. بزد نیزه او به دو نیم کرد، نشست از بر زین و برخاست گرد. به آورد با او بسنده نبود، بتابید از او روی و برگاشت زود. سپهبد عنان اژدها را سپرد، به خشم از جهان روشنایی ببرد. چو آمد خروشان به تنگ اندرش، بجنبید و برداشت خود از سرش. رها شد ز بند زره موی اوی، درفشان چو خورشید شد روی اوی. بدانست سهراب کو دختر است، سر موی او از در افسر است. شگفت آمدش گفت از ایران سپاه، چنین دختر آید به آوردگاه. سواران جنگی به روز نبرد، همانا به ابر اندر آرند گرد.
ز فتراک بگشاد پیچان کمند، بینداخت و آمد میانش به بند. بدو گفت که از من رهایی مجوی، چرا جنگ جویی تو ای ماه روی؟ نیامد بدامم بسانی تو گور، ز چنگم رهایی نیابی مشور. کشادش رخ آنگاه گرد آفرید، مر آن را جز این هیچ چاره ندید. بدو روی بنمود و گفت ای دلیر، میان دلیران به کردار شیر. دو لشکر نظاره بر این جنگ ما، بدین گرز و شمشیر و آهنگ ما. کنون من گشاده چنین روی و موی، سپاه از تو گردد پر از گفتگوی. که با دختری او به دشت نبرد، بدین سان به ابر اندر آورد گرد. نباید که چندین درنگ آورد، کز این رزم بر خویش ننگ آورد. نهانی بسازیم بهتر بود، خرد داشتن کار مهتر بود. ز بهر من آهو ز هر سو مخواه، میان دو صف برکشیده سپاه. کنون لشکر و دژ به فرمان توست، نباید بدین آشتی جنگ جست. دژ و گنج و دژبان سراسر تو راست، چو آیی چنان کت مراد و هواست. چو رخسار بنمود سهراب را، ز خوشاب بگشود عناب را. یکی بوستان بود اندر بهشت، به بالای او سرو دهقان نکشت. دو چشمش گوزن و دو ابرو کمان، تو گفتی همی بشکفد هر زمان. بدو گفت زین گفته اکنون مگرد، که دیدی مرا روزگاری نبرد. بدان باره دژ دل اندر مبند، که آن نیست برتر ز چرخی بلند. و پای آورد زخم کوپال من، نراند کسی نیزه بر یال من. اینان را بپیچید گرد آفرید، سمندی سرافراز بر دژ کشید. همی رفت سهراب با او به هم، بیامد به درگاه دژ گژدهم. در دژ گشادند و گرد آفرید، تنی خسته و بسته در دژ کشید. در دژ ببستند و غمگین شدند، پر از غم دل و دیده خونین شدند. از آزار گرد آفرید و هجیر، پر از درد بودند بر ناو و پیر. بر دختر آمد همی گژدهم، ابا نامداران و گردان به هم. بگفتش که ای نیک دل شیر زن، پر از غم بود از تو دل انجمن. که هم رزم جستی هم افسون و رنگ، نیامد ز کار تو بر دودن ننگ. سپاس از خداوند چرخی بلند، که نامد به جانت ز دشمن گزند. بخندید بسیار گرد آفرید، به باره برآمد سپه بنگرید. چو سهراب را دید بر پشت زین، چنین گفت که ای گرد توران زمین، چرا رنجه گشتی چنین؟ بازگرد هم از آمدن هم ز دشت نبرد. بدو گفت سهراب کی خوب چیر، به تاج و به تخت و به ماه و به میر. که این باره با خاک پست آورم، تو را ای ستمگر به دست آورم. چو بیچاره گردی و پیچان شوی، ز گفتار هرزه پشیمان شوی. پشیمانی آنگه ندارد سود، چو گردون گردان کلاهت ربود. کجا رفت پیمان که کردی پدید؟ چو بشنید گفتار گرد آفرید،
بخندید و وانگه و افسون بگفت که ترکان ز ایران نیابند جفت. چنین رفت روزی نبودت ز من، بدین درد غمگین مکن خویشتن. همانا که تو خود ز ترکان نیی، که جز بافرین بزرگان نیی. بدین زور و این بازوی و کتف و یال، نداری کس از پهلوانان همال. ولیکن چو آگاهی آید به شاه، که آورد گردی ز توران سپاه. شهنشاه و رستم بجنبد ز جای، شما با تهمتن ندارید پای. نماند یکی زنده از لشکرت، ندانم چه آید ز بد بر سرت. دریغ آیدم کین چنین یال سفت، همی از پلنگان بباید نهفت. نباشی بسیمن به بازوی خیش، خورد گاو نادان ز پهلوی خیش. تو را بهتر آید که فرمان کنی، رخ نامور سوی توران کنی. چو بشنید سهراب ننگ آمدش، که آسان همی دیژ و چنگ آمدش. وزیر دژندر یکی جای بود، کجا دیژ بدان جای بر پای بود. و تاراج دادان همه بوم و رست، و یک بارگی دست بد را بشست. چنین گفت که امروز بیگاه گشت، ز پیکار ما دست کوتاه گشت. برآریم شبگیر از این باره گرد، نهیم اندر این جای شوری نبرد. چو گفتین اینان را بتابید و رفت، سوی جای خود راه را برگرفت. نامه گژدهم به نزدیک کاووس. چو برگشت سهراب گژدهم پیر، بیاورد و بنشاند مردی دبیر. یکی نامه بنویست نزدیک شاه، برافکند پوینده مردی براه. نخست آفرین کرد بر شهریار، نمود آنگه گردشی روزگار. که آمد بری ما سپاهی گران، همه رزم جویان و کنداوران. یکی پهلوانی به پیش اندرون، که سالش 37 نامد فزون. و بالاز سروی سهی برتر است، چو خورشید تابان بدو پیکر است. برش چون بری شیر و بالاش بورس، به ایران ندیدم چنین دست و گرز. چو شمشیر هندی به چنگ آیدش، ز دریا و از کوه ننگ آیدش. چو آواز او رد غورنده نیست، چو بازوی او تیغ برنده نیست. به ایران و توران چو او مرد نیست، ز گردان کس او را هم آورد نیست. به نام است سهراب گردی دلیر، نه از دیو پیچد نه از پیل و شیر. تو گویی مگر بیگمان رستم است، و یا گردی از تخمه نیرم است. هجیری دلاور میان را ببست، یکی باره تیز تک برنشست. بشد پیش سهراب رسم آزمای، بر اسپش ندیدم فزون زان به پای. که بر هم زند میژه را جنگ جوی، گراید ز بینی سوی مغز بوی. که سهرابش از پشت زین برگرفت، برش مانده زان بازو اندر شگیفت. درست است و اکنون به زینهاری اوست، پر آزار جان و پر از درد پوست.
سواران ترکان بسی دیدم، اینان پیچ از این گونه نشنیدم. مبادا که او در میان دو صف، یکی مرد جنگاور آرد به کف. نخواهم که با او به صحرا بود، هماورد اگر کوه خارا بود. بر آن کوه بخشایش آرد زمین، کجا اسب راند بر او روزی کین. اگر دم زند شهریار اندرین، نراند سپاه و نسازد کمین. از ایران همه فرهی رفته گیر، جهان از سری تیغش آشفته گیر. ز ما مایه گیرد که خود زور هست، نگیرد کسی دست او را به دست. اینان دار چون او ندیده است کس، تو گویی که سامی سوار است و بس. نداریم ما تاب این جنگ جوی، بدین گرز و چنگال و آهنگ اوی. سری بخت گردان فرو خفته گیر، بزرگیش بر آسمان رفته گیر. بنه اینک امشب همه برنهیم، همه روی را سوی کشور نهیم. اگر خود شکیبیم یک چند نیست، نکوشیم و دیگر نگوییم چیست. که این باره را نیست پایابی اوی، درنگی شود شیر زشتابی اوی. چو نامه به مهر اندر آمد به شب، فرستاده برجست و بگشاد لب. بگفتش چنان رو که فردا پگاه، نبیند تو را هیچ کس زان سپاه. فرستاد نامه سوی راه راست، پسی نامه آنگاه بر پای خواست. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.